با سلامی دوباره خدمت دوستان و همراهان عزیزم. من منیره هستم. به کانال آشپزی خودتون خوش اومدید. امروز با آموزش چلو گردن در خدمتتون هستم. با اون معرفی مواد اولیه کارمون رو شروع میکنیم. احتیاج داریم به گردن گوسفندی به مقدار لازم، پیاز 3 عدد، آب نارنج نصف استکان که از آبگورو هم میتونین استفاده کنین، نمک 1 قاشق چایخوری، زردچوبه 1 قاشق چایخوری، ادویه کاری 1 قاشق چایخوری، پودر گشنیز 1 قاشق چایخوری و فلفل قرمز 1 قاشق مرباخوری. حالا قابلمه رو میذارم روی گاز و روغن بهش اضافه میکنم که تقریبا 3 قاشق غذاخوری میشه و میذارم روغنم داغ بشه. بعد اینکه روغن داغ شد پیازهای رنده شده رو بهش اضافه میکنم. خب من توی این مرحله پیازهایی که رنده درشت کردم و بهش اضافه میکنم. حتما برای این مرحله پیاز رو رنده کنیم، به هیچ عنوان خلالی یا نگینی نکنیم. پیازهامو هم میزنم تا نرم بشه و بعد از اون سرخ بشه. و پیازها رو چندین مرحله هم میزنم که نسوزه. بعد از اینکه پیازهام طلایی رنگ شد بهش توی این مرحله ادویه ها رو اضافه میکنم و هم میزنم تا عطر ادویه ها آزاد بشه و بعد از اون گوشت رو اضافه میکنم. خب من توی این مرحله گوشت رو بهش اضافه میکنم و بعد از اینکه اضافه کردم گوشتم رو قشنگ باید جابجا کنم تا همه طرف گوشتم سرخ بشه. گوشا رو زیر و رو میکنم ببینید همه طرفش کاملا باید سرخ بشه. و وقتی که کاملا سرخ شد 2 لیوان آب بهش اضافه میکنیم و به مدت 1 ساعت میذاریم گوشتمون پخته بشه. خب من توی این مرحله بهش آب اضافه میکنم و بعد زیر گاز رو زیاد میکنم تا آبش جوش بیاد و بعد از اون شعله رو کم میکنم. خب آبش جوش اومد، من زیر شعله رو کم میکنم و میذارم که گوشتم بپزه. حالا داخل تابه دیگه من روغن ریختم، تقریبا 2 قاشق و نصف روغن ریختم و میذارم روغنم داغ بشه و پیازهایی که خلالی کردم و بهش اضافه میکنم. تو مرحله اول پیاز باید رنده شده باشه ولی برای این مرحله ما نیاز به پیاز خلالی داریم. پیازها رو اضافه میکنم و میذارم تا پیازهام کم کم سرخ بشه. عزیزان هرچی از طعم این چلو گردن بگم واقعا کمه، بسیار بسیار خوشمزه. امیدوارم که درست بکنین و لذت ببرین.
اینجا پیازها رو من تون هم میزنم که پیازهایی که دور تابه هستش سرخ شده به وسط انتقال میدم تا بقیه هم سرخ بشن. ببینید باید کاملا پیازاتون طلایی رنگ بشه، به هیچ عنوان حالت سفیدی نداشته باشه، چون اینجوری قشنگتر و خوش رنگتر میشه برای غذاتون. خب بعد از اینکه پیازهای من سرخ شدن دوباره ادویه رو بهش که شامل نمک و زردچوبه و پودر گشنیز است بهش اضافه میکنم و دوباره هم میزنم تا عطر ادویه ها آزاد بشه و بعد از اون بهش آب نارنج اضافه میکنم که گفتم شما میتونید اگه آب نارنج نداشتین میتونین از آبغوره استفاده کنید. ببینید من شعله رو کم کردم و گذاشتم که قشنگ دیگه پیازام کاملا طلایی شد و عطر ادویه هم آزاد شد و حالا باید توی این مرحله بهش آب نارنج اضافه کنم. آب نارنج که اضافه کردین زیر شعله‌تون رو یک کم بیشتر کنید تا اجازه بدید که آب نارنج کم بشه، به روغن بیاد و حالت ترشی خوشمزگی بگیره و پیازا حالت کاراملی میشه. ببینید کم کم داره آبش کم میشه و پیازا حالت ترشمزگی و خیلی خوشمزه میشه. به هیچ عنوان همینجوری حالت آبدار به غذاتون اضافه نکنید. ببینید کم کم داره آماده میشه و بعد از اینکه آماده شد من به گوشتام اضافه میکنم. ببینید کم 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 داره آماده میشه. به هیچ عنوان تو این مرحله عجله نکنید که زیر گاز رو زیاد کنین، چون پیازا حالت تلخی میزنه. باز زیر شعله رو کم بکنید و اجازه بدید که کم کم به روغن بیاد. ببینید به این حالت میشه. خب من بعد از این مرحله به گوشتم اضافه میکنم و میذارم 10 دقیقه دیگه با گوشتم بپزه. لطفا ویدیوهای من رو بین دوستان و آشنایانتون به اشتراک بذارید، سابسکرایب کنید و فراموش نکنید زنگوله رو فشار بدین تا از آموزش های بعدی من مطلع بشید. تا یک برنامه و آموزش بعدی، خدایا رو نگهدارتون.